سلام، من حسام هستم و امروز قراره که گوشی خیلی فوق‌العاده و جالب رو با هم جعبه گوشایی بکنیم. ریلمی 7 پرو که به تازگی وارد ایران شده. میتونید اون رو با گارانتی کاوش تیم خریداری بکنید. خیلی ممنونم ازشون که این گوشی رو در اختیار ما قرار دادن. ریلمی برندیه که جاش توی ایران خالی بود. من خیلی راجع به این گوشی میدیدم، میشنیدم توی چنل‌های مختلف. عملکرد بسیار فوق‌العاده‌ای داره، بسیار فروش بالایی داره و میتونم بهتون بگم که در کل نسبت به قیمتش، حالا با توجه به اون دانستهایی که از قبل دارم، ارزش خریدش بالاست که خب قراره بهش بپردازیم ببینیم که عملکردش به چه ترتیب. از دیزاینش میخوام شروع بکنم. دیزاین خیلی ساده و شیکی داره. اومده با یه خط پشت گوشی رو به دو قسمت تقسیم کرده که باعث میشه توی نور، توی زاویه‌های مختلف یه حالت داینامیکی به خودش بگیره. از جنس پلاستیک، هم فریم و هم بدنه و این باعث میشه که خیلی وزن سبکی داشته باشه. حدود 180 گرم. به راحتی میتونید اون رو در واقع توی حالت‌های مختلف باهاش کار بکنید و لذت ببرید از وزن پایینی که داره. پورتش که تایپ سیه و خوشبختانه جک هدفون هم توش وجود داره و اسپیکرهای استریو هم توی اون گنجونده شده. باعث میشه که تجربه خیلی لذت بخش رو از تماشای ویدیو با این گوشی داشته باشید. میرسم به صفحه نمایشمون که صفحه نمایش 6.4 اینچیه. دوربین سلفی به صورت نقطه‌ای گوشه بالا سمت چپ اون قرار گرفته و خوشبختانه ریلمی از پنل امولد برای این گوشی استفاده کرد، از پنل سوپر امولد که خب روشنایی نسبتا خوبی هم داره، حدود 600 نیت که باعث میشه بیرون به راحتی بتونید با اون کار بکنید. یه نکته مثبت دیگه راجع به این گوشی وجود داره و اون تراکم پیکسلیشه که 411 ppi و همین موضوع باعث میشه که متون، تصاویر یا اون ویدیویی که توی این گوشی در حال تماشا کردن اون هستید خیلی شارپ و واضح به نظر برسه. رنگ ها هم بسیار سچوریشن یا اغنای بالایی دارن و در کل میتونم بهتون بگم که با یه صفحه نمایش خیلی جدی و خوب طرف هستید. یه باتری 4500 میلی آمپر ساعتی داره که میتونه قشنگ 2 روز 1.5 روز دووم بیاره. یه نکته خیلی جالب در مورد این گوشی وجود داره و اون شارژری که همراه باهاش عرضه میشه. شارژر 65 واتی که توی نیم ساعت میتونه اون رو از 0 تا 100% شارژ بکنه و اصلا استانداردهای آدم رو تغییر میده. شما گوشی رو میزنید به شارژ، نیم ساعت دیگه میبینید که تا 100% پر شده و توی گوشی‌های میان رده من یه همچین شارژری رو ندیده بودم که بتونه با این سرعت باتری رو شارژ بکنه که خوشبختانه توی گوشی ریلمی 7 پرو چنین امکانی وجود داره. میرسم به عملکرد اون که خوشبختانه از پردازنده 720G توی اون استفاده شده و این باعث میشه که بتونید انواع اقسام گیم ها رو به راحتی روش اجرا بکنید. مثلا من برای نمونه کال اف دیوتی رو توش نصب کردم، خیلی راحت تونستم که بازی بکنم باهاش. نرخ بروز رسانی یا رفرش ریت اون 60 هرتز، بنابراین تا 60 فریم بر ثانیه ساپورت میکنه. ممکنه یه مقدار اگر گیمینگتون طولانی بشه یه ذره گوشی گرم بکنه که خب باید اینم در نظر داشته باشید. خیلی نازک و زیباست و به نظرم میرسه که یه دیزاین خیلی بروزی داره. میرسم به ماژول دوربین این گوشی که 4 تا دوربین داره. دوربین اصلی با رزولوشن 64 مگاپیکسل که به صورت واید، دوربین بعدی دور اولترا واید 8 مگاپیکسلیه و 2 تا دوربین دیگه که 2 مگاپیکسلی ان، یکی ماکروه و اون یکی برای تشخیص عمق که خب یه ذره نسبت به ورژن قبلی یعنی 6 پرو یه جوراییه، چون توی اون گوشی ما یه لنز تلفوتو داشتیم که برای عکاسی پورتره خیلی مناسب به نظر میرسید، اما خب اون رو جاش رو با سنسور تشخیص عمق عوض کردم توی ورژن 7 پرو. خیلی دوست دارم که اون گوشی هم به دستم برسه، بتونم اون رو هم آنباکس بکنم و ببینم که کنار هم چه عملکردی رو این دوتا گوشی دارن. دوربین اصلیش بسیار عملکرد مناسبی داره. توی نور روز، توی نور کافی میتونید عکسای خیلی شارپی رو باهاش ثبت بکنید. خوشبختانه میتونید با رزولوشن 4K و سرعت 30 فریم بر ثانیه تصویربرداری داشته باشید با این گوشی که EIS یا استابیلایزیشن الکترونیکی هم توی اون وجود داره. دوربین اولترا وایدش رو خیلی نباید انتظارات ویژه‌ای ازش داشته باشید، ولی خب همین که یه زاویه دید دیگه به شما میده یه نقطه مثبت تلقی میشه. دوربین بعدی دوربین 2 مگاپیکسلیه که توی اکثر گوشی‌های میان رده و اقتصادی میبینیم چنین دوربینی رو. خیلی کاربری خاصی نداره ولی خب میتونید خیلی نزدیک بشید به سوژه ها و عکاسی ماکرو رو انجام بدید باش. خب یه نکته خیلی جالب در مورد این گوشی اینه که دوربین اولترا واید و دوربین اصلی اون خیلی رنگاشون با هم تفاوت نداره و بیشتر این موضوع رو توی گوشی پرچمدار ما میبینیم، ولی خب چنین نکته توی این گوشی رعایت شده و این خیلی خبر خوبه. نکته دیگه در مورد عکاسی پورتریت و اینکه میتونه تا حد قابل قبولی بک‌گراند رو بلور بکنه
و توی عکاسی پورتره به کمکتون بیاد. خب این گوشی، این ورژنی که دست منه 128 گیگ حافظه داخلی اونه و 8 گیگابایت رم اونه که خب خیلی عدد بالاییه. به راحتی میتونید مولتی تاسکینگ رو داشته باشید و اپلیکیشن های مختلف رو اجرا میکنه. نکته دیگه‌ای که وجود داره اینه که اگر دوست داشتید حافظه‌اش رو افزایش بدید به وسیله مموری میکرو اس دی، چنین امکانی برای شما وجود داره که به صورت ددیکیتد، یعنی وقتی که باز میکنید اسلات اون رو 2 تا جا برای سیم کارت و یه جای دیگه برای مموری میکرو اس دی وجود داره. 2 راه برای آنلاک کردن این گوشی وجود داره. یکی سنسور اثر انگشت که زیر صفحه نمایش قرار گرفته به صورت اپتیکال، سرعت نسبتا بالایی داره و راه دوم به وسیله دوربین سلفی و فیس آنلاکه که میتونید گوشیتون رو خیلی سریع باز بکنید. عملکردش هم واقعا سریع. توی تستایی که من داشتم همین که گوشی رو سمت صورتتون میگیرید به راحتی گوشی آنلاک میشه. ریلمی 7 پرو با اندروید 10 عرضه میشه و ریلمی یو آی 1 که خیلی شبیه به اندروید خامه، همون جوری اپ دراور داره، یعنی میکشید بالا و میتونید اپلیکیشن های مختلف رو ببینید. اما به نظر من یه مقدار کلینتر و تمیزتر از یو آی شیائومی. اگر بخوام این دو تا رو با هم مقایسه بکنم خب خیلی به هم نزدیکن و این باعث میشه که بتونید خیلی اون تجربه کاربری خوبی رو با این گوشی داشته باشید. در نهایت باید بهتون بگم که این گوشی نسبت به هزینه‌ای که براش پرداخت میکنید ارزش خرید بسیار بالایی داره. خیلی دیزاین شیک و بروزی داره و فکر میکنم با ورود ریلمی به بازار ایران که همونطور که بهتون گفتم میتونید اون رو با گارانتی کاوش تیم به عنوان گارانتی اصلی خریداری بکنید، یه مقدار تکون بخوره بازار میان رده و خیلی‌ها برن سمت این گوشی، چون همونطور که بهتون گفتم نسبت به هزینه‌ای که پرداخت میکنین عملکردش واقعا عملکرد خیلی خوبیه. بخوام نکات مثبتش رو بولد بکنم، یکی اون شارژر 65 واتی که باهاش عرضه میشه، یکی دوربین‌های اونه که دوربین اصلیش با رزولوشن 64 مگاپیکسل عکسای خیلی خوبی رو بهتون میده، یکی صفحه نمایش اونه که سوپر امولده و بسیار شفاف و جذابه، میتونید باهاش کار بکنید و اون یکی به نظر من دیزاین اونه که خیلی جذاب به نظر میرسه. رقیب مستقیم این گوشی پوکو X3 که من گوشی رو قبلا آنباکس کردم، میتونید مراجعه بکنید، ویدیو رو ببینید، خودتون مقایسه بکنید، ببینید که کدومی که از اونها بیشتر به درد شما میخوره اگه قصد خرید گوشی توی این بازه قیمتی رو دارید. خیلی مشتاقم ببینم که نظر شما راجع به برند ریلمی و گوشیایی که میده چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب میبینید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی. به زودی قراره که گوشی ریلمی 7 5G رو هم آنباکس بکنم و توی اون ویدیو هم بهتون میگم که تفاوت‌های اون گوشی با گوشی ریلمی 7 پرو چیه. راستی قراره که به زودی گوشی ریلمی 7 5G رو هم آنباکس بکنم. توی اون ویدیو بهتون میگم که چه تفاوت‌هایی با گوشی 7 پرو داره و کدومی که از اونها برای خرید گزینه بهتریه.